سکولاریسم یعنی دو تا دست، توضیح دادم. پس حکومتی که در تن من هست، سقراط توضیح داد، گفت حکومت بهترین نوع حکومت حکومت دسته. گفتم نه آخه دست خیلی قویه، سکولار اینجوری میکنه، سلام میکنه، دست میده، ببین سکولار، صلح، صفا. میدونم ولی کافی نیست، آخه دست فکر نمیکنه، دست میره دستشویی، دست میره دست میده، دست که فکر نمیکنه. گفتم پس دموکراسی، دموکرات، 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 دموکرات. گفت دموکرات، دموکرات، دموکرات که پا دیگه. گفت پا میتونه پادشاه بشه؟ پا توی امام پادشاهه؟ گفت نه. گفت پا کی داره تصمیم میگیره برای من که برم مسجد یا برم دستشویی؟ گفتن عقل. از اینجا بحث شروع شد. یعنی آریستوکراسی حکومتی رو سقراط معرفی کرد که دموکراسی توشه، از پایه‌هاشه، برآیند اعضای بدن و تصمیم گیری که بهش دستور داده میشه. یعنی من میگم میرم دستشویی، پا بلند میشه به سمت دستشویی، دست به سمت دستشویی برای شستن خودتون و اینا، چشم برای اینکه در رو پیدا کنی، برق رو روشن کنی، اینش میگم برآیند نیروهای حرکتی بدن، اسمش شد دموکراسی. اینو سقراط توضیح داد. خب دموکراسی یعنی برآیند نیروهایی که بدن در خدمت کی؟ در خدمت عقل. عقل تصمیم میگیری که بره دستشویی، فرمان میده به تمام اعضای بدن این کارو بکن. پس بهترین نوع حکومت اولیگارشی نیست، استبداد نیست، دیکتاتوری نیست، دموکراسی نیست، سکولار نیست، جمهوری نیست. حالا هیچ چیزی عوض کن. رئیس جمهور برو. رضا پهلوی تو بیا. رضا حالا تو برو. فرانسه تو بیا. حالا فرانسه تو برو. دیگه اوج خدای خدایگان حاکمان هزار ساله گذشته تو گزغله همین خمینی بود. مملکت اینه.